اگر این ویدیو رو قبل از ثبت نام ارز مسافرتی ندیدی، احتمال داره که هم سهمیه سالانت بسوزه، هم چند میلیون ضرر کنی و همین که برای اون سفری که میری بدون دلار بمونی. من موضوعات و مسائل و مشکلاتی که وجود داره تو این سامانه رو کاملا تو این ویدیو براتون توضیح میدم. اصلا بدونیم که به چه کسانی ارز تعلق میگیره. به همه ایرانی‌های مقیم در ایران ارز مسافرتی تعلق میگیره. فقط باید سنشون بالای 18 سال باشه، خط موبایلشون به اسم خودشون باشه و حساب بانکی هم متعلق به خودشون باشه. اینکه اون حساب بانکی حتما در بانک ملی باشه خیر. شما فقط باید حساب بانکی متعلق به خودتون باشه. برای سفرهایی که از طریق پرواز شما تردد می‌کنید، یعنی سفر زمینی، بهش ارز مسافرتی تعلق نمیگیره. سقف پرداخت ارز مسافرتی فقط $500. یعنی شما نمیتونید بگید که آقا من چرا یورو بهم نمیدن و خیلی مسائل این چنین. ارز مسافرتی رو فقط شما سالی یک بار میتونید بگیرید. یعنی در بازه زمانی فروردین تا اسفند. اگر گذشت شما بگین آقا من پارسال نگرفتم، نه، به شما دوره ارز رو نمیفروشن. و اگر شما به هر دلیلی این خرید رو انجام بدید، ارزتون رو دریافت کردین، فقط در 365 روز یک سال. مثالش هم اینجوری عرض بکنم، اگر شما در اسفند یک سالی ارز مسافرتتون رو بخرید، آیا میتونید در فروردین هم دریافت بکنید؟ چون سال شما تغییر میکنه، بله شما باز میتونید در فروردین اون ارز رو بگیرید. نکتهش فقط سالی یک بار هست. ما به چه کسانی میگیم مقیم یا به چه کسانی میگیم غیر مقیم؟ ایرانی هایی که داره دو تابعیت هستن، یعنی پاسپورت هایی غیر از پاسپورت ایرانی دارن، چون در پاسپورت ایرانیشون زده که اینها مقیم کدوم کشورن و این ارز مسافرتی یا این کمک هزینه مسافرتی که دولت در نظر گرفته فقط به افرادی که در ایران مقیم باشن تعلق میگیره. یکی از سوالات خیلی مهم رو جواب بدم که مشکل شاید خیلی باشه. همیشه میپرسن که آقا ما اگر نریم سفر هم میتونیم ارز رو بگیریم؟ به هیچ عنوان شما نمیتونید ارز رو بگیرید. چرا؟ چون شما وقتی که میرین توی فرودگاه چمدونتون رو تحویل میدین، کارت پروازتون رو میگیرین، از گیت خروج رد میشین، دستگاه‌ها و باجه‌های دریافت ارز مسافرتی وجود داره. این فکر رو از ذهنتون بیرون کنید که آقا من میتونم برم مثلا ما به تفاوت ارز رو بخرم، بگیرم، بیارم بیرون بفروشم. چون شما اصلا اگر پرواز نداشته باشین و نتونین برین اونور، به شما ارز مسافرتی تعلق نمیگیره، چون دستگاهی وجود نداره که شما بتونید اصلا ارزتون اونجا دریافت بکنید. گرفتن ارز مسافرتی روی یارانه تاثیر میذاره. من صراحتاً تا این ثانیه به شما بگم روی یارانه شما هیچ تأثیری نداره، چون یک سهمیه دولتیه که هر کسی میتونه سالی یک بارش استفاده بکنه. نگیرم چون یارانم قطع میشه، نگیرم چون به دارایی پرینتش میره، به هیچ عنوان شما در ازای دریافت ارز مسافرتی مالیات پرداخت نمیکنید و به هیچ عنوان شما یارانتون تحت هیچ شرایطی برای گرفتن ارز مسافرتی قطع نمیشه. شاید عزیزانی باشه بگن خب اوکی، بعداً به ما میگه مسافرت خارجی رفتیم، مثلا رفتین امریکا، رفتین کانادا، رفتین فلان جا، اینا سفرهای لاکچری محسوب میشن و یارانه شما رو قطع بکنن. از این جهت احتمال داره، ولی صراحتاً عرض بکنم طبق قانونی که در حال حاضر وجود داره، گرفتن ارز مسافرتی به تنهایی، شاید شما سفر کاری میرین، شاید سفر دانشجویی میرین، شاید شما برای درمان دارید تشریف میبرید، به هیچ عنوان ارتباطی به قطع شدن یارانه شما یا پرداخت مالیات نداره. بازه زمانی صحیح برای خرید ارز مسافرتی همه روزه غیر از جمعه ها از ساعت 7 صبح تا 4 بعد از ظهر. این سامانه فعاله، حتی اگر روزی باشه که تعطیل باشه، یعنی تعطیل رسمی باشه یا به علت آلودگی تعطیل بکنن، به هر موضوعی تعطیل بشه غیر از روز جمعه، سامانه از ساعت 7 صبح تا 4 بعد از ظهر شما میتونید خرید ارز مسافرتی رو انجام بدید. خطاهای پرتکرار تو سامانه چه چیزایی میتونه باشه؟ سن شما اگر نامعتبر باشه، اگر شما دنبال کشوری بگردین که تو اون کشور نباشه، این رو بدونید نیاز نیست که حتما اسم اون کشور توی اون لیست وجود داشته باشه. شما اگر اون سفر رو باز بکنین، اسکرول بکنین، در انتهای صفحه یه گزینه هست بدون کشور، شما میتونید اون بدون کشور رو انتخاب بکنید و ارز مسافرتتون رو دریافت بکنید. سوال میپرسن که آقا مثلا من اگر ویزا داشته باشم، اگر ویزا نداشته باشم، کشور ویزایی باشه، کشور دور باشه، نزدیک باشه، امریکا باشه، ترکیه باشه، باز هم فرق نمیکنه. فقط مهم اینه که شما اگر اون کشور رو
رو اسمش رو تو لیست دارید انتخاب بکنید، ندارید میتونید بدون کشور رو انتخاب بکنید و رد بشین. احراز هویت شما دقیقاً اطلاعات شناسنامه و سجلی شماست. مثلا حبیبه تو خونه من کامبیز صدا میکنن، نوشتم کامبیز چون همه من کامبیز صدا میکنن. نه، به هیچ عنوان. شما دقیقاً اطلاعاتتون رو بر اساس پاسپورتتون که حداقل 6 ماه فرصت داشته باشه بعد تو سامانه وارد بکنید. در این صورت حتما به شما ارور میده. اگه شما تا انتها آخر خریدتون رفتین و به درگاه وصل شدید و نتونستین پرداخت بکنید، اتفاقی نمیفته، دوباره میتونید برگردین تو سامانه خریدتون رو انجام بدید. اگر رفتین تو سامانه و خریدتون رو انجام دادین و رسیدتون رو بهتون نداد، اس نیومد، شما نتونستین اسکرین شات اس تون بگیرین، در سامانه مجدد برگردین قسمت خدمات، قسمت مشاهده، اون رمز کد پیگیری که شما باید تو دستگاه دریافت باجه فرودگاه بزنین اونجا هست و دوباره میتونین از همون قسمت بردارین و یادداشت بکنین. شما هیچ جایی لازم نیست اطلاعات پروازتون رو توی ارز مسافرتیتون قید بکنید. من حتما شماره کارت پروازمو داشته باشم، گیتمو بدونم. شما کافیه که بلیتتون رو خریداری کرده باشین و مقصدتون رو بدونید و 3 روز جلوتر هم این اقدام رو انجام بدید. اینجا دوباره یه نکته رو تاکید بکنم. عزیزانی که سرپرست خانواده هستن، فرزند دارن، برای همسرشون با کارت بانکی خودشون نمیتونن بخرن. اگر پول تو حساب خودشون هست، کافی اون رو انتقال بدن تو حساب اون شخصی یا اون فرزندشون یا همسرشون، با شماره موبایل خودشون تو اپلیکیشن ورود بکنن تا انتها مسیر رو پیش برن و بعد پرداخت رو از طریق بانک خود اون فرد انجام بدن. مجددا اینجا تاکید بکنم، ما فقط میتونیم در حال حاضر ارز مسافرتیمون رو به صورت اسکناس دلار بگیریم و فقط $100. بعضی عزیزان من دیدم تو فرودگاه میگن که نه، طبقه پایین بریم، میتونیم بریم طبقه بالا، اون دستگاه بانک ملیه، این دستگاه بانک ملت، این دلار قدیمی میده، اون دلار جدید میده. اصلا اینجوری نیست. شما به محضی که از گیت خروج رد شدین، طبقات همکف، همه باجه ها به شما ارز مسافرتی میدن. اونجا هم نتونستین بگیرین، رفتین گیت سپاه رو رد کردین و از گیت سپاه هم پر دستگاه است. من دیدم تجمع ایجاد میشه، 50 نفر صف میبندن از یه دستگاه بگیرن. دستگاه‌های متعدد وجود داره. زدین دستگاه خالی بود، اشکال نداره، دستگاه بعدی. اونجا متصدی وجود داره، میتونین ازش کمک بگیرین. به هیچ عنوان این نگرانی وجود نداره که آقا حتما بعضی دستگاه خاص بگیرین. ولی این رو بدونید فقط اسکناس $100 به شما میده. قدیم و جدید بودنش هم من تا حالا هر چند بار که گرفتم اسکناس جدید گرفتم. ولی اگه اسکناس قدیمی هم بگیرید، اصولا خارج از کشور همچین مشکلی نیست. اصولا صرافی از شما میگیرن و قابل چنج شدن. تو زمان خرید ارزتون کاملا دقت بکنید که اگر به هر دلیلی پرواز شما جابجا بشه، امکان ویرایش خریدتون وجود نداره. شما اگر به هر دلیلی نتونستین ارز مسافرتون رو بگیرین، بین 24 تا 72 ساعت بعدش باید از طریق یکی از شعب ارزی بانک ملی درخواست بکنین پولتون رو مسترد بکنین. امکانی که من برم حالا تاریخم رفته 2 روز جلوتر، رفته 3 روز عقب‌تر، شما همچین امکانی ندارین. تو اون بازه‌ای که تعریف کردین، تو اون تاریخی که تعریف کردین، بعد پشت دستگاه باشین ارزتون رو دریافت بکنین. در صورتی که خدایی نکرده شما مجبور شدین درخواست بدین و مبلغ پولتون رو مسترد بکنین، پول برمیگره به همون حسابی که ازش پرداخت بانکیتون انجام شده باشه. من مجدد یه نکته رو توضیح بدم که شاید برای خیلی سوال باشه که آقا من اگه ارز مسافرتی رو بگیرم بعدا میتونم بیام تو بازار آزاد بفروشم و با تعادل سودش رو بردارم. دیگه هیچ کسی رصد نمیکنه شما رو که شما این ارز مسافرتی رو گرفتین در سفرتون هزینه کردین یا برگشتین فروختین سودش رو گرفتین، چون این یک بار بیشتر در حساب شما تعلق نمیگیره. حالا شما میتونین اون رو استفاده کنین یا اون رو بفروشین از سودش استفاده بکنین، باز هم هیچ فرقی نمیکنه. حالا اگه تو این ویدیو تونسته باشم تمام سوالات شما و افهاماتتون رو پاسخ داده باشم و شما بتونین به راحتی برین از طریق اپلیکیشن بله ارز مسافرتیتون رو بخرین، اگه تمایل داشته باشین ویدیو آموزشی رو ببینین، من این ویدیو رو کامل ضبط کردم. هم از طریق موبایل میتونین این خرید رو انجام بدین، هم از طریق لپتاپ، یعنی تحت وب اپلیکیشن بله. من هر دو تا ویدیو رو دارم، توضیحش رو در دیسکریپشن میذارم. اسم من حبیبه، این کانال اسمش از طلا و حبیب این ادفعو. من اصولا موضوعات در سفر، موارد بانکی رو که مرتبط باز باشه با موضوع سفر رو میسازم. یه ویدیو دیگه هم ساختم در خصوص اینکه شما با اپلیکیشن بانک پاسارگاد، من خودم در ترکیه و کانادا ازش استفاده کردم، به راحتی بتونین پول پرداخت بکنین، کارت به کارت بکنین، پایا یا ساتنا انجام بدین. اگه ورودی داشته باشین میتونین حساباتون رو چک بکنین. حتی اگر خریدهایی داشته باشین که با کارت بانکی میخواین انجام بدین، آگهی تو دیوار داریم بخوایم به روزش بکنین، پرداختش انجام بدین، قسطی داریم بخوایم پرداخت بکنین، کاملا این اپلیکیشن اونجا فعاله و شما میتونین از طریق این اپلیکیشن بانک پاسارگاد این اقدامات رو انجام بدین. امیدوارم که سفر خوبی داشته باشین.